کلید تمرین 23. 1. صدا به وسیله حرف بر روی کاغذ نوشته می شود. 2. صدا شنیده می شود ولی حرف دیده می شود. 3. هر یک از حرفها برای واژه مخصوصی به کار برده می شود. 4. کلمه زرد حتما با ز نوشته می شود. 5. صدا به وسیله اندامهای گفتار ساخته می شود.